با عرض سلام خدمت محصلین گرامی، دکتر مجاوید یوسفی هستم، استاد مضمون امبریولوژی. در ادامه درس های قبلی ما در خصوص مضمون امبریولوژی پیرامون فرتلایزیشن ما صحبت کردیم. امروز می خواهیم ادامه بحث فرتلایزیشن که تشکیل زایگوت است و تقسیمات متوالی که در خود زایگوت یا همان نطفه تشکیل شده اتفاق می افته صحبت نماییم. که تقسیمات حجروی متوالی و انقسامات متوالی را در خود زایگوت به نام کلیواژ یاد میکنند. در ابتدا خود کلیواژ چیست و چه قسم یک پروسه است؟ وقتی که خود زایگوت اولین تقسیم مایتوتیک خود طی میکنه و دو حجره 46 کروموزوم از او ساخته میشه، بعد این دو حجره در تحت یک سلسله از تقسیمات مایتوتیک قرار میگیرند، یعنی شامل تقسیمات مایتوتیک میشن که در نهایت باعث افزایش تعداد از حجرات میشه. یعنی همین سلسله مراتبه که خود حجرات مشتق شده از زایگوت در تحت تاثیر انقسام مایتوتی که اینا تقسیم میشن و باعث ایجاد و افزایش کتله حجروی میشن، همین پروسه رو به نام پروسه کلیواژ یا انقسام متوالی یاد میکنن. که در تحت تاثیر همین پروسه کلیواژ حجرات آهسته آهسته کوچکتر شده میرن، چون زایگوت که اولین حجره تشکیلی یافته یه این حجره از نگاه سایز بزرگترین جسامت را داره، ولی وقتی که بدن در تحت تقسیمات حجروی قرار میگیره که در تحت تاثیر همین کلیواژ، اینا آهسته آهسته حجرات تعداد افزایش پیدا میکنه، ولی کتله حجرات و یا خود جسامت حجروی خردتر میشه و در نهایت یک کتله حجروی که ساخته میشه ای را به نام بلاستومیر یاد میکنه، یعنی بلاستومیر میتدن که این حجرات تشکیل دهنده بلاستومیر هم به همدیگر توسط یک نوع اتصالات حجروی از نوع تایت جنکشن به همدیگر ارتباط دارن و همین پروسه خود متراکم سازی در خود زایگوت همچنان ادامه پیدا میکنه و این تقسیمات حجروی انجام میشه تا ای که در نهایت دو طبقه حجروی ساخته میشه، یک طبقه خارجی است و یک طبقه داخلی، که خود طبقه داخلی همی کتله را توسط آخذه های از نوع گپ جنکشن ها با خود طبقه خارجی در ارتباط هستند. تقریبا در طی 3 روز بعد از پروسه القا، وقتی که 3 روز از پروسه القا میگذره، خود روشیم یا خود همون زایگوت یا امبریو در تقسیمات حجروی خود به مرحله 16 حجروی میرسه که ایره بنامه مرولایت میکنن. یعنی در اثر تقسیمات متوالی وقتی که زایگوت به مرحله 16 حجروی رسید، همین کتله حجروی که از 16 حجره تشکیل یافته ایره بنامه چی یاد میکنیم؟ بنامه مرولا. در کل وقتی که روشیم تقسیمات متوالی را انجام میده، گفتیم دو طبقه در از او متمایز میشه. یک طبقه داخلی است که به نام inner cell mass یا کتله حجروی داخلی یاد میکنن، که بعدا از این inner cell mass خود امبریو یا روشیم مشتق میشه و اعضا و ارگانهای جنین میسازه. و طبقه خارجی که گفتن در اطراف از این کتله قرار داره به نام outer cell mass یا طبقه خارجی یاد میکنن، که این طبقه خارجی رو به نام تروفوبلاست نیز یاد میکنن، که از تروفوبلاست بعدن پلاسنتا یا همون جفت تشکیل میافه که ارتباط بین جنین و رحم برقرار میکنن. طوری که در تصویر میبینین، در قسمت اول خود اولین تقسیم مایتوتیک در زایگوت نشان داده که از دو حجره 46 کروموزومی که با هم مشابهت دارن تشکیل میافه، بدن خود حجرات در تحت تاثیر هم پروسه کلیواژ تقسیمات از نوع مایتوتی تقسیم میشه به 4 حجره و بالاخره پس از 3 روز میرسه به مرحله 16 حجروی که به نام مرولایت میکنیم و همین پروسه همچنان ادامه پیدا میافه تا ای که خود همو اعضا و ارگان های جنین کامل میشه. بحث بعدی عبارت از بحث بلاستوسیت
بلاستوسیست فورمیشن یا تشکیل خود بلاستوسیست. وقتی که خود زایگوت به مرحله مورولا میرسه یا همان جنین به مرحله مورولا میرسه، وارد جوف رحم میشه. یعنی بعد از مرحله 16 هاشتبی از طریق نفیرها خود روشه انتقال پیدا میافه و همین کتله تشکیل یافته ابتدایی و به وارد خود جوف رحم میگرده. بلند در اونجی در داخل از او مایع نفوذ پیدا میکنه که از طبقه زوناپولیتیدو در منطقه شفافه عبور میکنه و وارد همین فضای بین حجروی در انرسلمس یا همون کتله داخلی میشه. یعنی از خود طبقه زوناپولیتیدوی که اطراف از او، اگر در تصویر ببینین همین قسمت سرخ رنگ که اطراف حجرات رو میبینین طبقه زوناپولیتیدو است. وقتی که این کتله حجروی وارد رحم میشه، همین از خود رحم مایع در داخل از این حجرات نفوذ پیدا میکنه، وارد همین انرسلمس میشه یک طبقه از یک قسمت از مایع که در نتیجه باعث افزایش فاصله در بین همین حجرات میکرده که در نهایت در داخل از این کتله حجروی یک جوفر میسازه که پر از مایع است که این جوفر به نام بلاستوسل یاد میکنه. وقتی که خود بلاستوسل تشکیل میافه، همین جوفی که پر از مایع است، خود کتله داخلی یا انرسلمس که او را حال به نام امبریوبلاست هم یاد میکنن، این در یک قطب از همین جوف متراکم میشه و قسمت از خود کتله خارجی که اطراف از این نسج احاطه کرده و این را به نام بلاستو به نام تروفو بلاست میکنه که اطراف خود همی بلاستوسیت هم تشکیل میپوشانه و هم اطراف خود همی کویتی که به نام بلاستوسیل یاد میکرده. اگر در تصویر ببینین در این قسمت طور که وقتی که وارد رحم میشه خود مروشیم در قسمت که رنگ زرد رنگ داره نشان داده شده، این به نام اندومتریوم یا خود طبقه اپیتلیوم رحم است، طبقه داخلی رحم است یاد میکنن. قسمت سبز رنگ که حجرات در یک قطب قرار گرفته، این به نام امو انر سلمس است یا کتله خود داخلی که از دو روشن منشأ میگیره، چون که از بدن روشن تشکیل میافه این به نام امبریبل است یاد میکنن. از اسم هم واضح است. و قسمت دیگه گفتن که جوف را مثلا که جوف پر از مایع است، این واهی این واهی را به نام بلاستوسیست کاویتی هم میگن یا به نام بلاستوسل. و طبقه که اطراف هذی هم اطراف اطراف خود انرسلمس گرفته و هم اطراف خود هذی جوف یا تکرده، این را به نام اوتر سلمس هم یاد بکنن یا به نام خود تروفوبلاست هم یاد میکنن که در قسمت ذکر گردیدن. بعد از اینکه این مایع در داخل از طبقه نفوذ کرد، خود طبقه زوناپولیتیدو آهسته آهسته از بین میره و دیگه منطقه شفافه ندارن و اجازه میده بر خود همه روشم یا جنین که در داخل رحم آمادگی برای قرص شدن و یا ایمپلانتیشن بگیره. یعنی وقتی که طبقه زوناپولیتیدو از بین رفت، بدن خود از زایگوت و خود همان روشم آماده قرص شدن در داخل رحم میشه. در قسمت پروسه قرض شدن خود جنین یا خود همان روشیم در داخل رحم، معمولا دو نوع آخذه ها رول عمده و حیاتی داره. یک آخذه هایی است که در سطح خود تروفوبلاست قرار داره یا همون طبقه خارجی که قبلا ذکر کردیم، که این آخذه ها را به نام ال سلکتین یاد میکنن، یک نوع آخذه های انتخابی است. و یک تعداد از آخذه ها و یک تعداد از ریسپتور های در خود طبقه اپیتلیوم رحم قرار داره که به نام کاربوهیدرات ریسپتور های ریسپتور های کاربوهیدراتی است که یک جا شدن این دو آخذه با هم اجازه میده که روشم یا جنین در داخل رحم قرص بشه. بر وقتی که این دو آخذه ها با هم اتصال پیدا کردن، طوری که در تصویر میبینین، این قسمتی که به شکل گلابی رنگ نشان داده شده، این قسمت از طبقه اوترسل
ماسه که به نام تروفوبالاس گفتیم یاد میکنیم. یک قسمت تروفوبالاس وقتی که با حجرات اپیتلیوم رحم با اپیتلیوم سطح رحم در تماس پیدا میکنه، السلکتین از این آخذه ها و خود کربوهیدرات ها از این طبقه رحمی با هم یکجا میشه و باعث شروع قرص بلاستوسیت در داخل رحم میشه. بعد از اینکه این قرص ابتدایی صورت گرفت، از خود حجرات بلاستوسیس نیز مواد افراز میشه که این پروسه قرص شدن را تقویت میبخشه، مثل مواد انتگرین و لامینین و از قبیل از این مواد در طریق خود حجرات بلاستوسیت افراز میشه و باعث بهبود بخشیدن اتصال حجروی بین روشنگ و طبقه اپیتلیوم رحم میشه. وقتی که پروسه قرص شدن هم شروع میشه و حجره هم تقسیمات حجروی خود تکمیل میکنه، در حقیقت در حدود یک هفته از مرحله فرتلایزیشن میگذره که در نتیجه یک هفته پس از القا، تغییراتی که در روشن به وجود میآید و انکشافاتی که رخ میده، اگر به طور خلاصه بخوایم بگیم، یکی اینه که حجره یا خود همان زایگوت مرحله مورولا را طی میکنه و بعدا بلاستوسیست که تشکیل میشه که شامل دو بخش گفتیم که بلاستوسیست یک بخش اینر سلمت و یک بخش اوتر سلمت که یک پلاسنتا را میساخت که به نام تروفوبلاست میشد و یک دیگه روشه می میساخت به نام بلاستوسیست. و در جریان هفته اول پروسه ایمپلانتیشن در حقیقت شروع میشه، یعنی تغییراتی که به طور خلاصه خواسته باشیم در بگین، تغییراتی که در هفته اول انکشاف روشه به وجود می آید، یک مرحله مورولا و بلاستوسیست است و دومی هم عبارت از قرص خود همه کتله حجروی در داخل رحم است. خب همزمان با اینکه پروسه ایمپلانتیشن میخواد اتفاق بیفته، یک سلسله تغییرات هم در خود رحم رخ میده که این تغییراتی که در رحم رخ میده مربوط به پروسه عادات ماهواری است که در نزد خانم ها اتفاق میفته. اگر به طور خلاصه خواسته باشیم بیان کنیم، خود جدار رحم یا دیواره های رحم از سه طبقه تشکیل یافته که طبقه داخلی را به نام اندومتریوم که طبقه اپیتلیومی است از نسج اپیتل ساخته شده به نام اندومتریوم یاد میکنند، طبقه میانی یا وسطی را به نام مایومتریوم که یک طبقه عضلی است و از عضلات تشکیل یافته، این را به نام از عضلات ملسه که غیر ارادی است تشکیل یافته، این را به نام مایومتریوم یاد میکنند، و طبقه اطراف رحم که یک نسج سیروزی است که از قسمت تقریبا از پریتومون هم در بر میگیره، این را به نام پریمتریوم یا طبقه خارجی رحم یاد میکنن. وقتی که خانم ها به سن بلوغ میرسن یا به همون مرحله بلوغ مثلا در سن های 11 الی 13 سالگی باشه، اینها در طول دوره بلوغشان از سن 11 تا 13 سالگی و در تحت تاثیر پروسه عادات ماهوار، یعنی در طول هر ماه یک سلسله تغییرات از نوع تغییرات اندوکراینی و تغییراتی که در خود تخمدان ها و رحم اتفاق می افته باعث میشه که یک سیکل را طی کنه، سیکل 28 روزه است به نام سیکل اوواریان سیکل یا سیکل عادات ماهوار. معمولا سنی که این پروسه اتفاق می افته در نزد خانم ها از دوره شروع دوره بلوغ 11 الی 13 سالگی تا به دوره منوپوزال یا دوره قاعدگی که ختم عادات ماهوار است که سن 45 یا 50 سالگی در نزد خانم هاست، که همین دوره را از 11 الی 13 سالگی، از 11 یا 13 سالگی که شروع میشه تا سن 45 یا 50 سالگی که دوام پیدا میافه، این دوره را به نام دوره فرتیلیتی یا دوره باروری در نزد خانم ها یاد میکنه. یعنی در طول همین دوره است که خانم قابلیت بارور شدن و قابلیت پروسه حاملگی را داره میباشه. از خاطر این دوره را به نام دوره باروری یاد میکنن که در طول همه دوره باروری در هر ماه یک سیکل مشخص 28 روزه در نظر خانم اتفاق میفته که به نام اوواریان سیکل یا سیکل عادات ماهواری میکنن. و در تحت تاثیر همه پروسه سیکل عادات ماهوار در نزد خانم ها، تقریبا خود اندومتریوم یا طبقه داخلی رحم
سه استیج یا سه مرحله را طی میکنه. در طول تاثیر سه مرحله قرار میگیره طبقه اندومتریوم. یک مرحله فولیکولر فاز است یا به نام پرولایبریتیو فاز هم یا مرحله تکثری هم یاد میکنن. مرحله فولیکولر همون مرحله ابتدایی که تراتو موار گفتن که در تحت از او که در تحت تاثیر اف اس اچ که از خود قده نخامیه افراز میشد این مرحله آغاز میشد و باعث افراز استروژن خود اف اس اچ باعث افراز استروژن از خود تخمدان میشد. وقتی که اف اس اچ از نخامی افراز میشه در تحت تاثیر اف اس اچ از خود تخمدان استروژن افراز میشه و مرحله فولیکولر در رحم هم شروع میشه در تحت تاثیر چی؟ استروژن. یک مرحله استروژنی است که به نام مرحله پرولایبریتیو هم یاد میگنم باعث تکثر و انقسام در خود حجرات اپیتلیوم که در سطح خود طبقه اندومتریوم قرار داره میشه. مرحله بعدی به نام مرحله سکرتری یا افرازی است که به نام مرحله پروژسترودشنال هم یاد میکنن که مرحله است که در تحت تاثیر هورمون پروژسترون اتفاق میفته. وقتی که مرحله پرولایبریتی به فولیکولر تکمیل میشه و خود تخمه آزاد میشه در نتیجه جسم زر تشکیل میافته و باعث افراز پروژسترون میشه که بعدا باعث مرحله افرازی در خود رحم میشه و بالاخره مرحله آخری مرحله منسترال یا خود مرحله خونریزی در نزد یا همان عادت ماهوار در نزد خانم هاست که باعث تخریب همین طبقات اجرایی میشه. هر کدام حال میخوانه در مرحله پرولایبریتی فاز طوری که گفتین ای شروعی از او عبارت از ختم عادت ماهوار قبلی است. یعنی وقتی که عادت ماهوار ختم میشه بر ختم از عادت ماهوار بعدی که شروع میشه مو شروع مرحله به نام مرحله پرولایبریتی است یا مرحله خود تکثری که در تحت تاثیر هورمون استروژنی که از تخمدان آزاد میشه قرار داره. متوجه گفتن اف اس اچ باعث تحریک تخمدان و باعث افراز استروژن میشه که در نتیجه از هم خود فولیکول ها در داخل تخمدان روش میکنن و هم طبقه اندومتریوم یا طبقه اپیتل رحمی هم شروع به انقسام تشریبی میکنه. مرحله دوم و بعد از مرحله سیکریتری فاز یا مرحله افرازی است که در تاثیر از خود مرحله افرازی در تحت تاثیر هورمون پروژسترون قرار داره و زمان شروعی از هم 2 الی 3 روز پس از خود پروسه اوولشن یا پروسه تخمه گذاری در نزد خانم ها. وقتی که اوولشن رخ میده جسم زر تشکیل میافه و از جسم زر هورمون پروژسترون افراز میشه که هورمون پروژسترون باعث آغاز مرحله سکرتوری یا مرحله افرازی در رحم میشه که در جریان همه پروسه افرازی در رحم خود رحم هم قدوات از او و هم شراین از او که در طبقه اندومتریوم قرار داره اینها با هم به شکل مارپیچ در می آید که نشان دهنده رشد از خود اویه و قدوات هست. هم قدوات رشد میکنه و هم اویه سطحی که در سطح رحم قرار داره و در نهایت خود همین طبقه آماده برای قرص شدن رحم میشه که در ختم از دو مرحله پرولایبریتیو و مرحله افرازی یک طبقه اندومتریوم در تقریبا در او 3 طبقه قابل دیده. یعنی در خود اندومتریوم 3 طبقه تشکیل میافته در اثر هم پروسه پرولایبریتیو هم پروسه افرازی که طبقه سطحی از این که سطح اندومتریوم تشکیل میده به نام طبقه کامپکت یا متراکمیت میکنن. طبقه وسطی اندومتریوم به نام اسفنجیوم لایر یا طبقه خود اسفنجیات میکنن و طبقه نازکی که در قاعده قرار داره به نام باسل لایر یا طبقه قاعدوی یاد میکنن. این 3 طبقه که اگر از سطح به طرف عمق خواسته باشیم بگیم طبقه کامپکت اسفنجی و طبقه بزل یا قاعدوی است. خب به طور خلاصه طوری که در تصویر میبینیم
در خود سیکل عادت و ماهواره نشان میده و تغییراتی که در رحم اتفاق میافته. در ابتدا تحت تاثیر خودی امپلس ها و تحریکاتی که از هایپوتالاموس میآیه روی قده نخامیه فوسقدامی قده نخامیه یا پیتوتری گلند باعث افراز هورمون های گونادوترین LH و FSH میشه که در تحت تاثیر هورمون FSH باعث تحریک رشد خود فولیکول ها در تخمدان میشه که فولیکول از مرحله ابتدایی به مرحله گرافین یا مرحله بالغ خمرسه که در نهایت در وسط سیکل عادت ماهوار که در روز 14 هم است که در قسمت نمایش داده شده پروسه اوولشن اتفاق میافته. همزمان با این که فولیکول در حال رشد است خود اندومتر رحم هم در حال پروسه تکثری و پروسه پرولایوریتیو است که از روز اول شروع میشه تا به روز 14 هم همین پروسه پرولایوریتیو فاز ادامه پیدا میکنه. بعد از اینکه اوولشن صورت گرفت و تخمه آزاد شد و جسم زرد تشکیل یافت از همه جسم زرد هورمون پروژسترون افراز میشه که باعث مارپیچ شدن و خود رشد قدوات و اوئیه در طبقه اندومتر میشه. طوری که در تصویر میبینیم هم اوئیه به شکل مارپیچ در میایه و هم خود قدوات و در نهایت در تحت تاثیر پروژسترون این طبقه افرازی هم پروسه خود کامل میسازه و تا به مرحله تا به روز 28 عادت ماهوار میرسه. وقتی که این پروسه هم تکمیل شد خود منسترول فاز یا مرحله تخریب یا ریزش این پروسه شروع میشه اگر الغا صورت نگیره. ولی اگر الغا صورت بگیره زمینه قرص خود تخمه و خود زایگوت در داخل رحم فراهم شده. طوری که میبینین از روز اول تا به روز 14 هم این پروسه رو به نام پروسه مرحله پرولایوریتیو میکنن. از مرحله روز 14 هم تا به 28 هم به نام مرحله سیکرتری یا افرازی یاد میکنن. همیشه مرحله خود پرولایوریتیو ثابته، یعنی همیشه از روز اول شروع میشه و تا روز 14 هم طول میکشه، در حالی که مرحله سیکرتری که از روز 15 شروع میشه تا به روز 28 یا بیشتر از دوام میکنه این متغیره. از این خاطر در نزد بعضی از خانم ها پروسه عادت ماهوار میتونه شکل غیر منظم داشته باشه. مثلا یک سیکلشان 21 روزه باشه، سیکل بعدی اینا 23 روزه باشه و سیکل بعدی 28 روزه باشه که همین تغییرات که باعث بی‌نظمی عادت ماهوار میشه مربوط به مرحله افرازی است که تغییراتی که در مرحله افرازی رخ میده، در حالی که مرحله سیکرتری و مرحله پرولایوریتیو که یک تا روز 14 هم است این همیشه مرحله ثابت است و هیچ تغییری در این ایجاد نمیشه. خب اگر تخمه الغا بشه و زایگوت تشکیل بیافه که در داخل از رحم قرص میشه و در طبقات از رشد میکنه و جنین نمیسازه و عادت ماهوار هم اتفاق نمیافته، ولی اگر زایگوت الغا نشه و اوست الغا نگرده بالاخره اوئیه و خود طبقات اپیتلی که در داخل اندومتر تشکیل یافته بود اینها آهسته آهسته از غنی از حجرات خون میشن و خود خون در داخل از این غنی از خود حجرات خونی میگردن که در نتیجه پروسه دیاپدز یا همون پاهای کاذب است حجرات خونی به داخل انساج انتشار میافه در طبقات رحم و باعث میشه که خود سطح اندومتر رحم غنی از خود اروا و خون بگرده که بعد از خود که در نتیجه آزاد شدن خود حجرات خونی از طبقات سطحی باعث میشه که طبقه استروما و حجرات از بین برن و باعث خونریزی در عادت ماهوار بشه. وقتی خونریزی اتفاق میفته که خود تاثیرات پروژسترون بالای خود اندومتر کم بشه و پروژسترون وقتی تاثیرات کم بشه که جسم زرد از بین بره. اگر الغا صورت نگیره جسم زرد آهسته آهسته اتروفی میکنه و جسم سفید میسازه به نام کارپوس البیکنس که گفتین و در نتیجه عادت ماهوار رخ میده
ولی اگر الغا صورت بگیره، جسم زرد تا به ختم ماه چهارم حاملگی این انکشاف میافه و پروژسترون افراز میکنه و رحم طبقاتی از بین نمیره. ولی اگر این تاثیرات پروژسترونی قطع بشه بالای رحم، خود پروسه عادت ماوال اتفاق میافته و خوندوزی در نزد خانم ها رخ میده، که در تحت تاثیر خود امی پروسه خوندوزی که در نزد خانم ها اتفاق میافته تقریبا 3 تا 4 روز دربر میگره، که در اثر از پروسه طبقه سطحی که کامپکت بود و طبقه وسطی که اسپنجیون بود، این دو طبقه آزاد میشه و از بین میره و تنها طبقه قاعدوی باقی میمونه. قبلا طبقه قاعدوی هم در تحت تاثیر سیکل عادات ماهواره بعدی رشد میکنه و عین مراحل طی میکنه و همه عادات در هر ماه و در طول دوران باروری خانم ها اتفاق میافته. درس بعدی که میخوایم پیرامون از بحث کنیم که در جلسه بعدی خواهد بود، عبارت از هفته دوم انکشاف جنین است که انشاءالله در جلسه بعدی صحبت خواهیم کرد.